محترم شیخ محمد مختوم ابن محمد راشد، آقای ابراهیم ابن ملا، مهمانان گرانقدر، بزرگان علم و خواهران و برادران، تمام شما را به اینجا خوش آمدید میگم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. درود و رحمت خداوند بر شما باد. این برای من جای افتخار است که شخصیت اسلامی سال 1434 هجری انتخاب شده که مصادف است با 2013. منتخب جایزه بین المللی قرآن دبی تحت سرپرستی شیخ محمد ابن راشد. تمام عبادات تنها مخصوص خدا می باشد و اینها فقط به خاطر کمک خدا، نعمات خدا و مرحمت خدا است که من در راه دعوت توانستم به خواسته خود برسم و بسیار تبریکات و قدردانی ها را کسب کردم. ما به درگاه خدا دعا میکنم که مرا مسئول افکاری که در اذهان مردم است نسازد و آنها را ببخشد، به خاطر اینکه بدون شناخت قضاوت میکنند. مرا خوبتر از آن چیزی که دیگران دربارم فکر میکنند بسازد. تمام عبادات تنها مخصوص خداوند می باشد که بدون کمک و رحمت او به اهدافی که میخواهیم نمیتونیم برسیم. و میخوایم از اعضای خانواده خود تشکری کنم که مرا در راه دعوت کمک کردند، به خصوص والدینم. پدرم دکتر عبدالکریم نایک، مادرم روشن نایک و مخصوصا همسرم فرهاد، کسی که از روز عروسی مرا حمایت کرده و گفتم میتونم که او بهترین تحفه است که خداوند به من داده و او سرپناه من در روزهای بد است. و همچنان برادر من دکتر محمد و خواهرم نایلا و دیگر اعضای خانواده من، دوستان من، اساتید من و حمایت کنندگان من برای چیزهایی که من به دست آوردم. دلیل شروع کردن به دعوت شیخ احمد دیدات بود. او کسی است که توانست با وجودش مرا از دکتر جسم تبدیل به دکتر روح کند. سال 1967 بود که من دوره دوم طب دانشگاهی خودم می‌خواندم و او را برای اولین بار دیدم. او به من گفت تا یک دعوت کننده باشم. او راهنمای من است. او روان من است. و به خاطر آرزوی مادرم می‌خواستم متخصص امراض قلب شوم، دقیقاً مثل دکتر کریس بانارد. قسمی که خبر دارن دکتر کریس بانارد اولین کسی بود که جراحی قلب در تاریخ بشر انجام داد و هر دوی اینها برای من نمونه‌های خوبی از آفریقای جنوبی بودند. و وقتی من از مادرم پرسیدم که مثل کدامشان شوم، دکتر کریس یا مثل شیخ دیدات، مادرم گفت مثل هر دو. چند مدت بعد از آن وقتی که در راه دعوت سخنرانی ها و درس های مرا شنید، من باز هم همان سوال کردم. بعد از اینکه سخنرانی و سخنان مرا شنیده بود، سوال کردم که میخوایی مثل کدامشان شوم. مادرم گفت هزاران کریس بانارد را به خاطر یک شیخ دیدات قربانی میکنم. و شیخ دیدات یک نمونه بود، یک مرد با هدف. خداوند بهش را نصیبش کند. هدف امروزی من در زندگی برقرار کردن صلح است. اسلام به خاطر برقراری صلح سراسری به وجود آمده و مهمترین وسیله امروزی یا مهمترین راه رسانه هست. او می تواند سیاه را سفید کند، روز را به شب، بد را به خوب، خوب را به بد تبدیل کند. متاسفانه ما مسلمان ها عقب مانده تر از آن هستیم تا از رسانه استفاده کنیم. به خاطر همین هدف 7.5 سال قبل الحمدلله ما شبکه انگلیسی پیس را تأسیس کردیم. از دبی و لندن کنترل میشه. دبی تمام آسیا، آفریقا و استرالیا را پوشش میده و لندن تمام اروپا و آمریکا را. رسانه منطقوی دبی و دولت دبی بسیار مفید بودند و بسیار متاثر در معرفی شبکه پیس. امروز تلویزیون پیس بزرگترین شبکه اسلامی در جهان است. بیشتر از 100 میلیون بیننده داره. این فقط بزرگترین شبکه اسلامی در جهان است. این بزرگترین راه ارتباطی مسلمانان در جهان است. 5 سال پیش ما شبکه اردو پیس تأسیس کردیم که امروزه 80 میلیون بیننده داره و 2.5 سال پیش شبکه پیس بنگلا را تأسیس کردیم که بیش از 50 میلیون بیننده داره. الحمدلله تلویزیون پیس بزرگترین شبکه اسلامی در جهان است. این شبکه توسط امت اسلامی حمایت میشه و به خاطر بهتر سازی نیاز به همکاری است. امروز با جایزه که نصیب ما شد 1 میلیون درهم
و من میخوایم 1,000,000 درهم به خاطر بهترسازی تلویزیون پیس تخصیص بتم. من از تجارها و از تمام امت اسلامی جهان خواهش میکنم که از این بهترسازی حمایت کنند تا تلویزیون پیس به اندازه کافی مرفه شود. و همچنان خداوند پاک مرا با دادن 3 فرزند تقدیس کرده است. 1 پسر دارم، نامش فاروق است، 19 ساله، و 2 دختر، ذکرا و وجدا. هر دوی اینها مرا حمایت کردند و از خداوند متعال میخوایم که اونا هدفی را که من شروع کردم ادامه بدن. با مهربانی خدا هر 3 فرزند ما حافظ قرآن هستن. هر 3 شان عربی گپ میزنن، قسمی که مام نمیتونم گپ بزنم. از خداوند متعال برشان موفقیت میخوایم. هر 3 شان در مارشال آرتس هستن و پسر من ماشاءالله از سن 8 سالگی درس داده و در آخرین کنفرانس 2009 در کنفرانس تلویزیون پیس در بمبئی او جوانترین خطابه در سن 15 سالگی بود. به درگاه خدا دعا میکنم بیشتر از که او مرا حمایت کرده حمایت شود تا راه مرا ادامه بده. به خاطر ادامه ی هدف 12 سال پیش مکتب جهانی اسلام در بمبئی تأسیس شد و بعد از چندین سال مکتب جهانی اسلام بیشتر شد. هدف تأسیس مکتب اسلامی داشتن دانش برای هر دو جهان است. ما از 2.5 سالگی به اطفال عربی و انگلیسی یاد میتیم. تا 5 سالگی اونا قرآن یاد میگیرن و تا 9 سالگی اونا قرآن ترجمه میتونن. وقتی که خوب یاد گرفتن با آنها از دانشگاه کمبریج سرتیفیکت داده میشه. سرتیفیکت از کدام مکتب عادی هندوستان یا کدام مکتب دیگه نیست، بلکه از کمبریج لندن داده میشه. خدا ما را یاری کنه تا اطفال خدا از 3.5 سالگی آموزش بتم تا در جوانی در مقابل میکروفون گپ بزنن و وقتی که کلان شدن در مقابل هزاران نفر گپ زده بتوانن و خدا ما را کمک کنه تا بیشتر از دعوت کارهای خوب دیگری هم انجام بتم. برای نخستین بار از مکتب اسلامی 1 دختر در طول تاریخ کمبریج به کمک و مرحمت خدا اول شد. از میان 5 مضمون در IGCC در 4 مضمون از 100% 100 گرفت. ماشاءالله. او محجب است. او عربی را مثل یک زبان یاد داره. او در مارشال آرتس است. حافظ قرآن است. ما میخوایم اطفال ما رهبر آینده این نسل باشن. ما میخوایم این مکاتب در مناطق مختلف جهان تأسیس شود و با درگاه خدا دعا میکنیم که این مکاتب مناطق مختلف جهان با هم یک جای بسازه. میخوایم از شیخ محمد ابن راشد تشکر کنم، کسی که باور دارد به امیدها دبی را در نقشه جهان نمونه زمین در عرصه ترقی ساخته. و از دولت دبی و از جایزه جهانی قرآن دبی میخوایم تشکر کنم که این همکاری را هر سال داره. این هزاران مسلمان را در سراسر جهان دلگرم میکنه. پیام من برای امت اسلامی این است که قرآن را منبع راهنمایی بسازن، چون کلام خداوند متعال هست و به مردم بگوین هر زبان را که خوب میفهمند به همان زبان هر روز بخواند. اگر انگلیسی میفهمید به انگلیسی، اگر اردو میفهمید به اردو، اگر عربی میفهمی به عربی. کتاب الله پاک را بخوان. قرآن را منبع راهنمایی در زندگی خود بساز. و یک بار دیگه به خاطر جایزه قرآن میخوایم تشکر کنم. میخوایم با کلام خدا سخنان خدا به اتمام برسانم. آیه 125 سوره نحل. همگی را برای خدا و راستی دعوت کنن و با مخالفین جنگ کنن. از آنها دوری نماین تا نعمت بهتری نصیب شما شود.